سلام، عرض خب ادب خدمت همه دوستان. امشب در خدمت آقا شاهین عزیز هستیم با سبک تحلیلی الیوت ماینر. قراره برامون بیت کوین، اتریوم و شاخص کل بورس تهران تحلیل کنه و نظرش رو بگه. ازش تشکر میکنم که دعوت من قبول کرده. برای بار سوم در خدمتش هستیم. زیاد اضافه گویی نمی کنم، بریم سر اصل مطلب. شاهین جان خیلی مخلصیم، مرسی که دعوت سلام من و قبول کردی. درود. سلام و درود و ارادت. خیلی مخلصیم. خیلی لطف کردی شما که در واقع خواستی از من و وظیفه است من میام اینجا و سر بقیه بچه ها رو درد میارم. بچه ها لطف دارن تشریف میارن. آرز به خدمت مبارکتی. قبل از اینکه شروع کنیم کارو یه 2 دقیقه من میخوام حرف بزنم. حرفم از خود تحلیل مهمتر. من میخوام یه تبریک بگم به کامیونیتی در واقع فعالان حوزه بازارهای مالی، به خاطر اینکه واقعیت اینجا بود. من دیروز بعد از دقیقاً اون تحلیل یه اسپیسی شرکت کردم و توش دیدم که در ارتباط با مدیریت سرمایه و اینکه چجوری هندل بکنیم این اینوستی که کردیم رو اصلا به چه شکل بشیم. حالا تقسیم دارایی‌ها به چند تا دارایی بود و این خیلی جذاب بود. یعنی توی حالا فضایی که من احساس میکنم شاید یک دارایی نامطمئنه الان، بیام و نگاه کنم ببینم چه مکانیزم های دفاعی میتونم در مقابل این قضیه بچینم. این خیلی جای واقعا تشکر و تقدیر و همه چی داره از همه بچه‌ها که واقعا اینقدر پختگی اضافه شده به این کامیونیتی. حالا فارغ از بحث‌های دیگه هم همیشه ناملایمات وجود داره، اون هیچ اشکالی توش نداریم. واقعیت اینه که پیش میاد و واقعیت اینجاست که ما باید بپذیریم یه مسئله رو که اگر هر کسی خلاف علاقه ما یا هر چیز دیگه ای صحبت کرد، اول بشنویم ببینیم چی میگه. شاید حالا یه سری چیزایی هم پشت سر چیزایی که میگه بود، ولی بعدش حالا میتونیم نقدش بکنیم. میدونیم نقد کردن خیلی هم خوبه. اتفاقا دیگه هیچی اضافه گویی نمی‌کنم، بریم مستقیم سر داستانی که از یک نقاشی شروع شد. خب ببین، ما یه چیزی در واقع حالا اصطلاحاً یه تحلیل کلی توی 2 سری قبلی با هم دیگه پیش رفته بودیم. یک بخشش شده، یک بخشش نشده. فورکست غالباً خیلی ارزش عجیب غریبی ندارد این فورکست ها، فقط صرفاً بابت اینکه یک سنسی بگیریم از اینکه ادامه مارکت چه اتفاقی قراره بیفته. ما یه موج بسیار قدرتمند نزولی داشتیم از 69000 که خب حوالی 15000 هم متوقف شد و دقیقاً ظرف مدت 1 سال زمان برد و 1 سال طول کشیده تا اینجای کار، تا رسیدیم به چیزی حدود 60% حرکت گذشته. خب ببینید، اولین چیزی که توی امواج الیوت مطرحه قدرت موجها در زمان هست. یعنی چی؟ این یعنی که چه نزول چه صعود، وقتی من یک حرکتی رو به پایین با این قدرت دارم، 1 سال زمان میبره و 1 سال زمان بعدش هست که بیاد و 60%ش رو اصلاح کنه. احتمال خیلی زیاد میتونم اسمش رو بذارم کارکشن یا اصلاح حرکت قبل. این علت این جمله است که من معتقدم که سقفی فعلا حداقل با توجه به این مطلبی که گفتم فعلا سقفی رو متصور نیستم براش. علتش این بوده و واقعیت هم اینجاست که الان هم در حال حاضر به طور کلی اگه بخوایم در نظر بگیریم در تایم فریم بالاتر که هفتگی باشه، یک موج حرکتی، یک اصلاح و یک موج حرکتی بعدی وجود داره. اما این موضوع یک مقداری زیر سوال. چرا هم با موج‌های سه‌گانه در طرف هستیم، موج حرکتی، اصلاح و حرکت معمولاً بین این دو موج واگرایی شکل میده که الان من توی آسوم اسیلاتور ندارم این واگرایی رو. وقتی این واگرایی رو ندارم شاید بهتر باشه که یه ذره دقیق‌تر بررسیش کنم، ببینم که شاید اتفاقی افتاده، یه چیزی رو شاید میس کرده باشیم. بریم تو تایم فریم دیلی. یک
بررسی جدی‌تر داشته باشیم. ببینید باز اینجا من نگاه میکنم میبینم خب از حرکت کف من یک 5 موجی بدون در واقع اصطلاحاً همپوشه، نشان از قدرت. حرکت ABC اصلاحی که منبسط هست، باز دوباره نشان از قدرت، یعنی من اصلاح زیگزاگ نمیبینم کماکان. و حرکت بعدی که اتفاق میفته باز دوباره یک حرکتی بسیار قدرتمند که با موج 3 میشونه. این باز دوباره دوستانی که الیوت کار کردن میدونن وقتی امواج با موج 3 سقف رو میشکنن نشان از قدرت پیشرونده حرکت رو داره. اما خب پس چرا در نظر نمیگیرم 1 2 احتمالاً یک 3 بزرگ که تو راه هست، خب و یعنی مثلا این باشه 1 از 3 یه 2 داشته باشیم و حرکت. خب چرا پس اینطوری نمیگم، میگم مثلا احتمالاً یه همچین چیزی، یه قرمز این شکلی میکشم. یه نکته هم در ارتباط با این قرمز این شکلیه بگم، من شوخی با همه دوستان دارم، من میگم بیت کوین کفش صفره. خب ولی واقعیت اینجاست که بله هیچ موقعی همچین چیزی رخ نمیده، قطعاً بالا پایین هایی داره هر اتفاقی. چون خیلی عصبانی شدن باید که این قرمزی چرا انقدر سیخه. خب ببخشید اینو من کج و راستش میکنم و صرفا مد نظرم نشون دادن اون ریزش احتمالی است. و الان در حال حاضر من یک 5 موجی دیگه برام شکل گرفته که با موج 3 این سقف رو میشکونه میره به سمت بالا. اما باز هم در نهایت یک اتفاق جذاب و جالب داره میفته اینجا. اونم چیه؟ اونم اینه که الان اگر که من بخوام یک موج 5 بزنم و یک اصلاح عمیقی اینجا داشته باشم، اون مدل کارکشن 1 2 من به هم میریزه تو این محدوده، مگر اینکه بیت کوین خیلی بی تفاوت نسبت به حال حاضر مارکت حرکت کنه به سمت بالا، این سقف رو هم بگیره، خیلی بی تفاوت، یعنی با قدرت بره به سمت بالا این سقف رو هم بگیره. اون وقت اصلا من فیل شدم، رسما دیگه عملا فیل شدم و دیگه باید دنبال این بگردم که تو ریتریس ها در جهت مارکت حرکت بکنم. اما واقعیت که وجود داره، چرا من این تحلیل رو میذارم، یعنی چرا وظیفه خودم میدونم که حالا این تحلیل منتشر بشه اصطلاحاً، من به شما دنبال دردسر نیستم، من فقط یک نکته رو میخوام بگم دارایی که یه همچین ریتریسی کرده و از نظر زمانی نمیخونه گامهاش، بهتر الان هول نشیم و شروع کنیم به خرید کردن. این یکی از آیتمایی که هر موقع مردم به صورت کلی همزمان دارن با هم صحبت میکنن در مورد یه چیزی، اون موضوع خطرناکه. عموما این چیزی که من همیشه تو سیستم کاری خودم دیدم و عموما بهتره که در بری از اون مارکت. حالا فرض بر این میذاریم که من کاملا دارم اشتباه میکنم، درسته؟ یک 5 خواهد زد، یک ریتریسی خواهد داد، 61.8 اینجا احتمالاً حالا بیاد تا این سقف، تو این محدوده 32,000 تا. اونجا نکته داره، اگر دیدم ریزش شارپ نیست و کماکان به صورت خرید، یعنی داره به صورت خریداری میشه، اصطلاحاً اصلاح گرد میشه به سمت این پایین که داره حرکت میکنه، باز هم همون معنی وایگرایی میده. منظورم واگرایی ها رو دیدم، اوکی همراه میشم، هیچ اشکالی نداره. فقط نکته‌ای که وجود داره، تفاوتی که بین یک کسی که داره اصطلاحاً تکنیکال کار میکنه و یک کسی که داره شانسی حالا این ور اون ور یه چیزایی میخره و میفروشه، اینه که یک بخشی از ریسک رو داره مدیریت میکنه. یعنی نمیخواد بذاره که یک اصطلاحاً یک سپر مقاومی داره، نمیخواد بذاره اون سرمایه از بین بره. الان من اینجا بخرم و بیت کوین بریزه، دیگه نمیتونم هیچ کاری انجام بدم، میدونی دیگه هم، و نمیتونم هم بپذیرم. عمده آدم ها این مشکل رو دارن، وقتی که 5% زیان میکنن میگن که خب 5% برمیگرده، 20% میشه میگه این که 20% زیان کرده من دیگه نمیفروشم. بعد میفته توی سیکل لوپ باطلی که دیدیم، اینا رو ها دیدیم که مثلا 1 سال 2 سال پول طرف توی باطلاقه و بعدش میاد یه سری تحلیل بایاستی عجیب غریب میشنوه آدم که مثلا بیت کوین هم اندازه ریالی 2 سال پیشش شده. خب آخه شما تو این 2 سال که قطعا پولتو رها نمی‌کردی که، مثلا این چه جمله ایه که بیت کوین غم قیمت ریالی 2 سال پیشش شده؟ خب اینا بیشتر جوکه. واقعیت اینوست این شکلی نیست. یعنی شما 2 سال
اپورتونیتی کاست سرمایت رو از دست دادی. واقعیت این جمله رو بخوای بگی باید این مدلی بیانش کنی. یه نفر دیگه یه لابلای فوشایی که داده بودن یه چیز جمله قشنگ گفته بود، اونم در ارتباط با این ریزش این پایینه بود. خب که من اینجا زده بودم گفتم یه پایینیه، حالا این ممکنه زیگزاگ نباشه، در قالب اصلاح زمانی باشه. من معمولا توی بیت کوین چه توی نزولش چه توی صعودش ددکت بانس رو زیاد میبینم. چه ددکت بانس چیه؟ یه حرکتیه که یه اصلاح میشه، یه شارپ به سمت بالا یا به سمت پایین حرکت میکنه، اصطلاحاً هانت میکنه و بعد میریزه. علت این که حالا این رو به این شکل کشیدم این بوده. خیلی این مواضع زمانی که اینجا اومده بودن گفته بودن هالوینگ رو در نظر نگرفتی، من اصلا نمیدونم چیه، میدونم 132 روز دیگه است، ولی تأثیرش روی مارکت حالا دو تا مطلب است، یکی صندوق ETF، یکی هم این هالوینگ است. حالا اگه حوصله داشتید رابرت پرکتر رو تحلیلش میتونید نگاه کنید، طولانیه یه ذره، ولی خلاصه شما من بهتون میگم ایشون اصلا سایکل بیت کوین رو، سایکل سعودیش رو تموم میدونه، یعنی یه مدت خیلی طولانی اصلاح براش میبینه. نه تنها بیت کوین، حتی برای شاخصهای در واقع بورسیشون رو هم همین دیدگاه رو داره. یه همچین فضایی رو خیلی سالم بودش که مصاحبه نکرده. اگه میتونید برید اونم ببینید، حالا یه سری چیزایی رو گفته تو اونجا، تا من خیلی تحلیل پرکتر رو نمیفهمم بخاطر اینکه خیلی دیگه بعضی موقع مود شماریاش پیچیده است، من ساده نگاه میکنم. یه چیزی که ارزش حالا بیان داشته باشه بحث همون کلاس‌های زمانیه. من کلاسر زمانی 1 به 1 دارم، همون یه ساله هست. یه کلاسر زمانی هم استفاده کردم، در واقع اون کلاسر زمانی دیگه هم این هست، یعنی اومدم موج A و این موج A رو از سر B پراجکت کردم، یعنی گفتم موج A رو برد بیا از اینجا پراجکت کن ببین زمانش کجا میفته، که این کلاستر زمانی دقیقاً افتاده تو همین محدوده. پس یکی از اصطلاحاً زونهای بهش میگن تصمیم گیری، یکی از زونهای تصمیم گیری مارکت دقیقاً الان ما داخلش هستیم. حالا اینکه چقدر بهش واکنش میده یا نه نمیدونم، ما رعمال نیستیم. و عرض به خدمت شما که حالا چه میشود اگر که دو سناریو رو با هم بررسی میکنیم ببینیم چی میشه. سناریو 1 خیلی خوشگل مثل انسان بیاد و به محدوده های 47 تا 49 هزار برسه، اینجا یک حرکتی رو به سمت پایین آغاز بکنه. حرکت احتمال خیلی زیاد شارپ هست. من صدا دارم ببخشید. دوستان خیلی ممنونم، ببخشید. خب عرض میکردم رامین داری صدای من؟ شما همه دارم بچه ها؟ داری صدای منو؟ بچه صدای من دارین؟ ممنونم مرسی. خب ادامه بدیم. کجا بودیم؟ اگه حرکت بیاد و به اینجا برسه و بخواد ریتریس بکنه، دو تا احتمال خیلی بزرگ مطرح میشه. احتمال شماره 1 اینکه بعد از این اصلاح بیاد بالا و زمان زیادی صرف کنه، اصطلاحاً تثبیت بده بالای 61 و 8ش. وقتی این اتفاق بیفته و تثبیت بده، ببخشید رامین داره زنگ میزنه. بله سلام و درود. آقا یه میوت آل بزن، بعضی مایکشون بازه، یه بار میوت آل برو تو اونجا ستیم میوت آل، همون قسمتی که بزن ممرا بیان بالا. آره بغلیش اینجا؟ نه همون بغل سکیوریتی. خب اینجا؟ آره باش اون بالا میوت آل بزن. آها خب اوکی مرسی ممنونم. ببخشید
عرض می‌کردم خدمتتون. این بیاد اینجا و بالای اینجا زمان صرف کنه، اون موقع اصطلاحاً چه اتفاقی میفته؟ ما دیگه A B C نخواهیم داشت، یعنی زیگزاگ. W X Y میشه. این که من میگم W X Y، چرا Y معمولا موجی است که زمان بره، حوصله سربر، اذیت میکنه، طول میکشه، مدتش معمولا بیشتر از 1.61 W زمان میبره. چون X هم خیلی بزرگ شده، احتمال این که چون از نظر زمانی اگه بخوایم این اتفاق بیفته یعنی 1.5 سال حدودا 1 سال و 3 دهم زمان نیاز داریم نسبت به W ما زمانش بیشتر میشه. وای احتمال اینکه کف بگیره کمتر، ولی احتمال اینکه 60% این موج X رو اصلاح بکنه وجود داره. پس در نتیجه باز کماکان دیدگاه ما دیدگاه سعودی نخواهد بود. حالت بعدی این که شارپ بریزه، یعنی به محض برخورد به این محدوده با سرعت زیادی به سمت پایین بیاد و این محدوده رو با سرعت خیلی زیادی بشکونه. این کفی که دارم نشون میدم خدمتتون، اون موقع احتمال خیلی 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 بالا ما اون اعداد این محدوده هستش دیگه. این محدوده که کشیدم محدوده مورد 9540 تا 10985. حالا بستگی داره این موج از کجا بچرخه. هر موقعی که چرخید و تایید داد من این باکس رو آپدیت میکنم، چون باکس بعد آپدیت شد. این از این بیت کوین. کلا اون چیزی که من از بیت کوین میبینم همینه. نه سناریوی سعودی، ببخشید عذرخواهی میکنم. حالت سناریوی بعدی سعودی چیه؟ بعد از این حرکت رو به بالاش با شتاب بسیار کمی بیاد و این محدوده برسه و اینجا تقاضا ایجاد شه. تقاضا ایجاد که شد، این به نظر من از اینجاها میتونه با یه ریسکی، اونم باز استاپ باید مشخص بشه، با یه ریسک مشخصی میتونیم به بازار وارد بشیم. یعنی کریپتو به نظر من اون موقع اینوست کردن توش خیلی منطقی تر از هر بازار دیگه ای. اون موقع تو این شرایط هم یک سناریوی سعودی میتونیم برش در نظر بگیریم. و اما اتریوم یه مقدار خیلی زیادی متفاوت بود با بیت کوین توی چیزی که من دیدم از چیزش، که خب این خودش جالبه. من معمولا انقدر تفاوت ندیده بودم. از نظر موج شماری این موج رو 2 مدل میشه شمرد. یکی بگیم 1 2 3 4 5 کوتاه، خیلی کم تو مارکت اتفاق میفته ولی میفته. 5 کوتاه که در اون شرایط اون وقت ما باید این رو ABC در نظر بگیریم، ببینیم که این ABC تا کجا میره. در هر دو صورت از نظر من یک سناریو مشابه داره. چرا؟ بریم توی روزانه بهتون بگم. من خودم به شخصه چه چیزی رو بیشتر میبینم؟ ABC حرکت از اینجا اصلاح شروع شده با توجه به اینکه حرکت پرشتاب، ریزش، حرکت، ریزش، این دوتا ریزش در دل همدیگه هستن. پس ما در نتیجه احتمالاً با حرکتی طرف هستیم از جنس کارکشن. این تا اینجا در تایم فریم بلند مدت. بریم برای تایم فریم روزانه که من یه چیزی رو توش بررسی بکنم. من یه الگویی دارم اینجا. این الگو جالبه. این اومده حرکت کرده توی این الگو، خیلی قشنگ و جذاب. سقف بالاتر، کف بالاتر، سقف بالاتر، کف بالاتر، حرکت هم کرده. این الگو رو شکونده. حالا که این الگو رو شکونده میتونه پول بک بزنه به این الگو و بیاد برسه به محدوده در واقع 2600 تا 3000 که حالا معمولا تا وسط هاش هم تاچ میکنه. این اگر دیدید خیلی این بازه بزرگه، چون تو هفتگی زده شده این فیبو کلاسه، این تا وسطاش هم تاچ میکنه. این نشون میده که من حداقل برای اتریوم خوشبین‌تر هستم نسبت به بیت کوین تو شرایط فعلی مارکت. حالا این که نمیدونم این موضوع باعث میشه که آلت پارتی به وجود بیاد، آلت سیزن به وجود بیاد، اینا رو دیگه خودتون بررسی بکنید. اگر ارز خاصی دارید تو سبدتون که میتونه توی این حوزه بیشتر اصطلاحاً راضیتون بکنه برای سرمایه گذاری، به نظر من هم منطقی تره حقیقتا. این چیزی بود که من از اتریوم دیدم، چون نوعش متفاوته با بیت کوین.
اینم از این. در واقع این هم البته هیچ تفاوتی نداره. اگه اون بیت کوین اون ریزش رو بخواد شروع کنه، یک چیز معروفی توی الیوت وجود داره که بهش میگیم ABCXABC. یه تازه خیلی وحشتناکه. مثلا این بعد از این که برسه به اون آلت سیزن، یعنی اون حرکت اصطلاحاً پرشش رو انجام بده، بعدش میتونه به ریزش حتی سنگین‌تر و بدتری داشته باشه نسبت به بیت کوین. من اینجا یه رامین رو چیز بکنم. خدا رو شکر. خب چی شد؟ شما می‌خواستی صحبت کنید؟ ببخشید نه عذرخواهی خواهش می‌کنم. می‌کنم. نه من دیگه از دستتون اسکرین رو داشتم نگاه خارج شد. چیز شد. نه می‌خواستم سر این که بچه‌ها 2-3 نفر میوت نبودن، کسایی که جدید وارد میشن میوت نیستن، باید یه بار بزنید که چیز بشه. خیلی ممنون. مرسی، بسیار جامع، کامل و واضح، بدون ترس. تحلیلت گفتی. نه مخلصین. فقط حالا این چت ها اینا بچه اگه سوال دارن تو چت میتونن بپرسن، بعدش هم اگه وقت شد و شاهینم اوکی بود بچه ها اگه دستشون رو بیارن بالا چیز میکنیم دیگه. اگه صحبتی رو کریپتو من نداریم اگه اجازه بدی یه شاخص کلم بگم سری، بعدش بیام سوال جواب بدم دیگه. حله بسیار. پس من یه شاخص کلم یه شاخص کل خیلی سریع و کوتاه میگم، اینا چیزی نداریم. اما روی شاخص کل ببینید ما یه سقفی گرفتیم، یه سقف 99 رو رفتیم گرفتیم، یه ریزشی داشتیم که این هم 5 تکه است. این ریزش چرا این با این دوتا نوشتم 1 2 3 4 5؟ خب دلیلش خیلی واضح و ساده است. ببینید تمام نکته که وجود داره در هر بازاری در اصلاح ها نهفته است و نه در جنبش ها. اصلاح ها هستند که مارکت رو، یعنی سنس به ما میدن از مارکت. این چیزیه که من تقریبا تو همه سبکا دیدم دقیقاً هم با همین فرمت کار میکنن. یعنی حالا آی سی تی و سبکای دیگه هم من دیدم که از اصلاح ها استفاده میکنن برای گرفتن حالا یه سری کشیدن یه سری باکس ها و این داستان ها تا سایر چیزایی که دیگه وجود داره. ببینید ما اینجا یک اصلاحی وجود داشتش که با این اصلاح هم درجه نیستن. هم درجه یعنی چی؟ یعنی از نظر زمانی این اصلاح بزرگتر از 2 برابر زمان این اصلاحه. وقتی این اتفاق میفته ما میگیم اصطلاحاً این دو اصلاح از یک خانواده نیستن. به همین سادگی نصف 2 برابر، همین رو در نظر داشته باشید. تعداد کندل ها رو بشمارید، نصف تا 2 برابر. هر موقع از این بازه خارج شدن در یک تایم فریم یعنی 2 تا تایم فریم متفاوت رو با هم مقایسه نکنید. توی یک تایم فریم که داریم تحلیل میکنیم نصف تا 2 برابر اون نوع اصلاح از احتمالاً از خانواده اون اصلاح نیست. حالا اینجا ما پس یکی داریم، یه 2 یه 3 یه 4 یه 5، یک حرکت پرشتاب و بعد یک اصلاحی که این اتفاق جذابی که برای بورس تهران افتاد. اینجا من و رامی با هم دیگه اختلاف نظر داریم. ببینید این اگر می اومد این کف رو می گرفت، خب من خیلی با رامی موافق بودم بابت دیدگاهش نسبت به بورس تهران در حال حاضر. اما چون این کف رو نمیگیره، خب حرکت میکنه رو به بالا و اتفاقی که میفته چیه؟ یک اصلاح و مجدد با یک موج قدرتمند میاد این سقف رو میگیره. خب الان در حال حاضر ما در موقعیتی هستیم که یه واکنشی هم وجود داره با توجه به این حالا باکسی که اینجا هست. به نظر من مجموعاً این شاخص کل الان توی یه سری سهم‌ها قابلیت این که بتونیم بریم فرصت پیدا کنیم وجود داره توی بورس تهران. من کلا دیدگاه اینوستوری هستش دوستان. به نظر من، حالا کلی هم اینم میگم خدمتون، نه من هر عزیز دیگه‌ای که تشریف بیارن اینجا و توضیح بدن برایشون، از تریدر نمیسازن برای شما. تریدر شدن یک بازه 4-5 سال 10 سال زمان میخواد، یعنی پول در آوردن مداوم از مارکت روی حالا بازارهایی که تایم فریم پایین‌تر بخواید کار کنید زمان زیادی از انسان میگیره. اینوستور شدن یک مقدار خیلی زیادی به نظر من متفاوته و حتی شاید باور کردنش سخت باشه، ساده تر.
بریم سراغ پیرمرد دوست داشتنی خودم. فکر کنم رامین میوته. نه نه تا هستم الان گفتم تا الان من اومدم روی این صحنه گفتم خیلی عجیبه چرا تا الان واکنش نداشت. خب این پیرمرد دوست داشتنی ما به یه چیز خیلی جالب، این دبلیو این ایکس است. خب این اون وای زمان بر است. ببین ما تو بیت کوین توی همچین جاهاییم. تمام همین اینم دیدگاه من. بعد عرض به خدمت شما شود که این حرکت رو به بالا انجام شده، الان اومده باز دوباره یه حرکت قدرتمند، یک پرش رو به بالا. به نظر من فولاد توی اصلاحاش خریدنیه، با توجه به اینکه حالا یه عرض به خدمت شما که یه صحبت 360% تجدید ارزیابی هم زدن که این 360% خب خیلی هم سهم جذاب‌تر میکنه. برای 360% تجدید ارزیابی به نظر من میاد برای بلند مدت. من خودم هستم با این سهم، به نظرم سهم جذابی. و اما یه سهم کوتاه مدت‌تر دوست داشتنی های من. خب یه اصلاح هفته که کرمان هست برای در واقع چیز هستش، یه شرکت عمرانی و ساخت هست. یه اصلاح هفته که داشته، خیلی کلاسیک و تمیز، یک رشدی که 2 سقف رو میگیره و اصلاحی که دقیقاً از نقطه 61.8 چیز بلند میشه. خب من چرا اینو ABC نبینم؟ خب ABC میبینم. خب ABC هم که ببینم این نوید رو به من میده که خیلی راحت و ساده بدون هر گونه اصطلاحاً چیزی یک ریتریس روی این اجرا بکنم و بیام بگم قیمت‌های 250 تومن و 320 تومن دو پله‌ایه که من میتونم سود شناسایی بکنم. قیمت سهم در حال حاضر هست 137 تومن، یعنی چیزی حدود 100 تا 120% گینی که میتونه حقیقتا میتونه به نظر من توی 3 تا 4 ماه بسازه. این دوتا هم خدمت شما، اینم چون توی توییتر گذاشته بودم بعد نیست اینم ببینیم با هم دیگه. این دیگه خیلی یه ذره ریسکی تره نسبت به اون دوتای دیگه، ولی اینم جذابه. این الگوی تمیزی داره، یه الگوی خیلی تمیزی داره که معمولا سهام‌های بورس تهران این الگو رو رعایت میکنن. یه در واقع ABCD یه ABCD که یه ای داره شکل میگیره. حالا خیلی هم ممکنه بگن ای تا 61.8 نمیاد. چرا ممکنه ای تا 61.8 بیاد، ولی اگر به این باکس محدوده مورد نظر من برسه تا همون 61.8 هم 30-40% به من گین کوتاه مدت میده. این گینای کوتاه مدت جذابن دیگه، از حالا برای من جذابن، شاید برای خیلی جذاب نباشن. این کلیت داستانو دیگه عرض به خدمت شما که همین هستم خدمتتون. من این شیر اسکرینم هم الان صفحه من میبینید؟ رامین جان الان ما خود شما رو میبینیم، صفحتون رو نمیبینیم. تو چیزو ندیدی؟ اون قدامو ندیدین؟ چرا دیدیم، تموم شد دیگه. قدامو دیدی؟ خودت آره. استاپ خب کردی. الان بسیار عالی. بعد استاپ شد. خب آره منم نظر خودم اون زمان همون 252 200 بود. یکی از محدوده هم همین 1900 تا 1000 1900 تا 1950 بود دیگه. اینو احتمال میدم چون گذشته نداره. من یه لگ دیگه میخواستم از چیز که بفهمم دقیقش کجاست. گذشته نداره، احتمال مثلا 30% میدم اینجا کف باشه، ولی احتمال بیشتر میدم. ولی بحث من بیشتر 70%. زمانیه که من فکر آره. میکنم مثل سال 97 حداقل تا تیر سال بعد رشد آنچنانی نخواهیم داشت، همینجور رنج و چیز. و آره. در مورد سهم‌های من ریالی تایم خوبیه. سهم‌های خیلی خوبه. ریالی هم به پول نظرم که احتمالا سهم‌های ریالی کف زدن، ولی احتمال بیشتر میدم سهم‌هایی که دلاری هستن یک هفت دیگه بزنن با توجه خیلی به خوبه. دو تا پول بیشتر جمع میکنم فولاد میخرم.
اگه تو تیر قرار بشه ولی به دیگه نظرم تا اینجوری. تیر میشه یکم صبر کرد یا سود میداد، سود خوبم ممکنه بده و اینا، چون تو این لیگای بالا امیدوارم. رونداش. یه دونه معمولا که دم عید یه دونه داریم دیگه. این آره. کلا چیز بورسیه دیگه. ایدی بهش میگن اصطلاحاً ایدی ما بورسیاست. دقیقاً. یه دونه دم عید معمولا یه پامپی داره. خب دی بسیار. سوال که من سوال دی اگه اکس داری. وای، ببینید دی اکس وای خب تقریبا یعنی چیزی که وجود داره، من نمیدونم حالا روی این کارش انجام داده بودم، دی اکس وای تحلیل نکردم قبلا، الان بخوام بیام روش بزنم. خواهشم بچه‌ها اگه امکانش هست الان اگه سوال دیگه دارید بپرسید، چون سهم یا نمودار چارت بخوام بررسی جدید. کنم یه ذره زمان میبره. آره. چی؟ چیز پرسیدن آره. که بخوای من بخونم برات. شرط نقض سناریوی نزولی بیتو گفتم، بفرمایید. عرض کردم خدمتشون دیگه، پامپ با قدرت، همینطوری پامپ با قدرت رو ادامه بدید. بسیار عالی. یه بذار هینت، حالا اینکه یه چارتشو بارم نمیخوام ببینیم، ولی یه هینتی گفتن در مورد دلار و ریال، دلار به تومان، اونو کم میبینی مناسب خرید؟ ببین یه نکته من خدمت بچه‌ها بگم، این باکسر رو می‌بینید 47 49 اینو با قدرت به سمت بالا نمیبینیم بشکن، اصلا دیگه الان انگار نه که انگار اینجا استاپ شیر باکس. کردی دکتر. اوکی ببخشید. یه باکس 47 49 اگه خاطرتون باشه رو بله بیت بله کوین بود که بله بله. با رنگ نارنجی، اونو با قدرت به سمت بالا بشکن. یه بسیار. لحظه احساس کردم خیلی رو هوا گفتم اگه بتون پامپ کنه. و نظر در مورد آره اینجوری. دلار به تومان. دلار به تومن من کماکان در چیز میبینم، اسمش چیه؟ اصطلاحاً جانکاه فرسایشی و کمی هم رو به پایین، بسیار مناسب برای خرید. ولی نه ریزش شدید. ریزش شدید وجود نداره. نه اون ریزش شدید هم که حقیقتا نمیذارن رخ بده، اگه میذاشتن بهترم میشد. یعنی اون تایمی که اون بود یه تحلیل آخه گذاشته بودم که یادم 46 بود 44 بود، یه عدد این شکلی داده بودم، اون زمانش متاسفانه نقص شد و وقتی زمانش نقص میشه یعنی یه لگی انقدر طولانی میشه، حقیقتا نمیتونم نظر دقیق نمیتونم بدم، اینطوری بگم. بسیار عالی. حالا دوستان اگه میخوان مایکشون باز کنیم دستشون بالا بگیرن، آقا مهدی، آقا حامد، خوشحال میشیم صداتون رو بشنویم. آقای ظروفچی اگه صحبتی دارن که میشنویم. سوال دیگه ای هم اگه هست یه 5 دقیقه 10 دقیقه در خدمت آقا شاهین باشیم تا ساعت 9. خیلی شاهین خوبه، مختصر مفید میگه، زمان زیادم میاد. من اون هستم. ریز هند اگه بزنید. طلا هم بچه ها، طلا من روی موج الان در حال حاضر یه موجی میبینم که نزولش اگه تکمیل بشه به نظر من ادامه رشد رو خواهد داشت. یعنی 60% همین حرکت که انجام داده اصلاح بکنه ادامه رشد رو میتونه داشته باشه، که این قضیه توی طلای خودمون به نظرم میاد که محدوده 2200 تا الان 2400 خورده یه دیگه، آره تا اگه 2200 بیاد من من معمولا این کار رو انجام میدم بچه. 30% پورتفوی من سهام طلاییه، اصطلاحاً از صندوق‌های طلا خرید میکنم. معمولا هم یا لوتوس رو میخرم یا آلتون اخیراً اومده که آلتون پشتوانش مثل که شمشه فقط، چون لوتوس سکه و شمشه یه ذره حباب سکه خطرناک داره، آلتون فقط شمشه. حالا من اصلا پیشنهاد نمی کنم اینا، فقط صرفا گفتم کاری که من میکنم. شما اگه دوست دارید برید طلای چیز بخرید، فیزیکی بخرید. مثلا گفتن اسم سهمایی که بعد فولاد بررسی کرده یه بار دیگه میگید لطفا. کرمان قدام. ممنونم. اینکه یه از من پرسیدن یه درخواستی بگذاریم.
حالا یه سوال خودم هم بپرسم، حالا اگه اون اتفاقه واسه بیت کوین افتاد، یعنی اون سطح 47 تا 49 که زنده باد آلمان شکست بله. با قدرت، بعد تو چه مثلا همونجا بلافاصله باید خرید کنن یا دوباره اصلاح میده جایی ببین فرصت مناسب؟ کلا اساسا یه نکته وجود داره رامین دیگه، ما میدونیم که یعنی حقیقت با ماجرا اینجاست، افرادی که در مارکت های مالی کار کرده باشن میدونن که هیچ وقت مارکت تموم نمیشه. خب یعنی قرار نیست هیچ مارکتی قرار نیست تموم بشه، شما بدبخت بشین عقب بیفتید، نه هیچ وقت این اتفاقات نمیفته. هممون میدونیم اصلاح قیمتی وجود داره و توی اون اصلاح قیمتی خرید میکنیم. حقیقت ماجرا اینجاست که هممون این تجربه رو داشتیم که فومو شدیم در موقعیت‌های مختلف. من خودم قصه طلامو تعریف کردم براتون دیگه، توی برنامه تریدر نشو تعریف کردم. من یکی از تخصصام بود، مثلا یه سقف عجیبی از طلا بود، یادمه طلا خریدم و آخرش هم با ضرر فکر کنم فروختم و این اتفاق میفته. یعنی من بحثم اینجاست، من عاقبت خوشی از رو سبز خریدن ندارم، یعنی میگم عاقبت تجربه خوشی از روی سبز خریدن ندارم. حقیقتا دنبال اصلاح میگم. بسیار. پس حالا این اتفاق افتاد، بررسی میکنید که کجا مناسبه واسه اصلاح، حتی اگه همون اصلاح بالاتر از قیمت که بله تریگر میدونی واسه یه بله صعود بیت کوین. بله. بعد در مورد، حالا یه مقدار در مورد چی صحبت کنیم، بحث سرمایه گذاری، این که دانش تکنیکال کمک میکنه به این بحث یا نه، یا اصلا نیاز هست یا کلا فارغ از همه این چیزا برای سرمایه گذاری باید فاندامنتال قضیه رو ببین بررسی کنیم و نه DCA کنیم و آخه اصلا نه دیسیه که نکنید، ولی ببین به طور کلی چند تا آیتم رو ما میتونیم با همدیگه کنار همدیگه بذاریم. وقتی ما میخوایم اینوست بکنیم، مثلا همین بحث که الان راجع به فولاد داشتم، آقا من فولاد رو مثلا فرض مثال یه موج بزرگی در آینده براش میبینم، خب و میام این سهم رو در بازه‌ای که از نظر تکنیکالی برا من ارزشمنده، خب که همین اتفاق مثلا توی حوالی 500 تومن تا 530 تومن افتاد دیگه. من شروع کردم خورد همینجوری هرچی پول دستم میومد سیو میکردم این ور اون ور. چیزی داشتم، حالا طلا، همون دقیقا صندوق های طلا ما یه بخشیش رو فروختم، تبدیل به این کردم. واقعیت اینجاست که بحث اینجاست دیگه، من توی چیدن پورتفو اون شرایط تکنیکالی که برام توی اون asset به طور کلی فراهم میشه وارد میشم. حالا نکتهش اینجاست، قدیم ها ضرر رو نمیپذیرفتم، الان بچه خوبی شدم، ضرر رو میپذیرم. یعنی اگر که حس کنم که من اینجا با نگهداری یک ارزی، با نگهداری حتی مثلا سهام طلا، با نگهداری اون دارم وارد یک ضرر بلند مدت تر میشم، این کار رو انجام نمیدم. خب یعنی به حد ضررم اصطلاحاً احترام میذارم. اما یه ماجرای دیگه وجود داره در ارتباط با این موضوع، اونم اینه که میگن که مثلا توی حوزه اینوست، یعنی این فرصتشه که گفتم، اما تهدید چیه؟ تهدید کجاست؟ اینجاییه که مثلا شما معتقدی هستی که آقا 2,200,000 تومان، مثلا 2,000,000 تومان هستن تا 2,200,000 تومان برای گرم 18 عیار رقم منطقیه. خب و این رقم رو برای بلند مدت داری میبینی دیگه. وقتی تو میری طلای فیزیکی میخری میذاری گوشه خونت، نگاهش نمیکنی تا مدت ها اون سیو میشه و شاید خیلی هم سراغش نری. ولی وقتی که مثل من آلتون میخری میذاری گوشه پورتفوت، خب هی میری نگاهش میکنی و اون کرمه این که من تکنیکال بلدم ممکنه بیاد یه پیچی از تو بچرخونه که خب بیا این لگر رو مثلا نوسانش رو بگیر. مثلا فرضاً تو یه حالا محدوده دیدی قراره مثلا بخوره به اون محدوده 10-15%، 20% اصلاح بکنه، تو میگی من میفروشم با 20%، 30% پایینتر حجم بیشتری میخرم و میرم میفروشی، میره و هیچ اتفاقی نمیفته. و این
اتفاقیه که به عنوان تهدید به نظر من کسایی که تکنیکال بلدن توی حوزه اینوست این بخش میتونه تهدید بشه. یعنی معمولا هم حالا من دیدم کسایی که تکنیکال خیلی هم خوب بلد نیستن خروجه بهتری داره. البته این قسمتش مخالفم، قسمت آخرش چون خوب بلد نیستن اعتماد به نفسشون بیشتره، اونایی که اعتماد به نفسشون کمتره نتیجه بهتری میگه به نظرم. شاید آره منظور تیم بود. اینم هست شاید، آره اینم هست داره. ولی حقیقتا میدونی یه نکته وجود داره دیگه، این اعتماد به نفس کاذب بعضی موقع باعث میشه که آدم ضرر کنه یا حتی ولی یه چیزی هم، یه چیز جذاب تو این حوزه من میخواستم بگم. این موضوع که خیلی شنیدیم همه جا، هم توییت میزنن هم جای مختلف میگن که مثلا همه بازار سهم ما نیست. این واقعیت اینجاست که اینو میشه کاملا باید در یه جور بشینه به جون آدم. چجوری میشینه به جون آدم؟ وقتی که میای اصطلاحاً آر به آر یه سری از سرمایه گذاری ها رو تو چیزهای مختلف میسنجی. ببین من فانتوم خریدم بازه 16 تا 20، میانگین خرید حوالی 18، خب 36 دادم رفته، 100% گین، خب بازه حدوداً 2-3 ماه، کمترم بود تازه، 1.5 ماه 2 100% گین دلاری. خب عدد بسیار جذابیه برای من، برایش کسی دیگه شاید نباشه. ببین من خیلی ماورایی نگاه نمی کنم، قرار نیست تو 2 سال من کنار اومدم با این چیزایی که دارم میگم، تو 2 سال قرار نیست میلیاردر بشی فلان، این اتفاق قرار نیست بیفته. خب وقتی که با این موضوع کنار بیام، یعنی اینو بپذیرم، خب اون موقع میتونم از نظر یک اینوستور خیلی منطقی نگاه بکنم که اوکی گین خوبیه ولش کن. اصلا تارگت که خودم دیده بودم 42 بوده، ولی به نظرم گین خوبی بود. بسیار عالی. برای سوالی که پرسیدن گفتم برای سال 2024 پورتفوی سرمایه گذاری چی پیشنهاد میدید؟ طلا حتما باشه توش. بقیه چیزا هم حقیقتا بستگی داره چقدر سرمایه‌تونه، چقدر چیز داره، اینا خیلی مهمه آخه، واقعا نمیشه رو هوا خیلی نظر داد. ولی پیشنهاد طلا حتما داشته باشه. بین بورس و دلار؟ بورس طلا قطعا. که نماینده دلار دیگه تقریبا، حالا یکم بیشتر ریسکی‌تر ولی بورس و دلار. بورس قطعا در سال آینده حداقل بورس قطعا در سال 1403. بسیار عالی. حالا این در مورد سوالشون متوجه نمیشن چرا هرچی تمرین میکنم نتیجه نمیبینم؟ به نظرتون اشکال کارم کجاست؟ خیلی کلی بود سواله، شما میتونی جواب بدی بفرمایید. تو چه حوزه‌ای آخه بستگی داره. ببین یه مقدار خیلی در مورد چیزم صحبت ایدئالت. کن، حالا که ما در خدمت شماییم یه وقتت هم بگیریم در مورد بس. این داستانهایی که تو توییتر ایجاد شده، اینا هم یه صحبتی بکنیم. جبهه‌ای که برخی از دوستان بر علیه تریدری گرفتن و اینکه حالا اسمای خاص میذارن روش، اینا هم نظرت بگو ممنون میشه. من بحث چیز رو انجام دادم دیگه. ما اگر موافق باشیم که نظرات مخالف رو بشنویم، خب اولا یکی این که ادبیات توهینی اصلا قشنگ نیست. یعنی من مثلا فرضاً بگم رامین جان من اینجا با تو مخالفم، خب با اینکه مثلا رامی برو بابا این چیه گذاشتی مثلا جلو من، اولین اتفاقی که میفته تو سعی میکنی ریاکشن داشته باشی، قطعا نمیپذیری. خب قطعا حالا من و تو رفیقیم، شاید اینطوری هم با هم صحبت کنیم در فاز پرایوت، ولی واقعیت اینجاست که مثلا توی یه فضایی که عمومی تره طبیعیه که تو اینو از من نپذیری که من بخوام این مدلی باهات صحبت بکنم با اون ادبیات، یا مثلا یه 2 تا واژه رو کنار هم دیگه بذارم که مثلا بیام بگم مثلا چرا توهین نیست؟ توهین هست. خب ببین واقعیت اینجاست که فورکست حتی غلطه.
یعنی من الان دارم میگم بهتون دیگه، من دارم میگم آقا اگر بیت کوین به این شکل حرکت کرد احتمالاً نوع چینش سبد ما باید اینجوری بشه. خب یعنی من دارم اصطلاحاً میگم احتمال در نظر میگیرم، بعد در مقابل اون احتمال رخ داد رو میام بررسی میکنم. این میشه چی؟ این میشه نوع دقیقاً اصطلاحاً نگاه صحیح به چارت. واقعیت اینجاست که چون خیلی از حتی خیلی مواقع آدم ها مختلف فکر میکنن که مثل شرکت های بزرگی که پول های بزرگی دارن اینا زیان نمیدن، در حالی که کاملا غلطه و زیان های اتفاقا جذابی رو، خیلی زیان های خفنی رو شکل میدن. خود همونها هم دقیقا هم اونها هم به همین دلیل که خیلی از مواقع فکر میکنن که یک دارایی ارزش چندین و چند برابری پیدا میکنه و ریسکشون رو مدیریت نمیکنن، حتی در حد شرکت های بزرگ معمولاً محدود اتفاق میفته، ولی مثلا میبینی روی یه دارایی قفلی میزنن و روی اون دارایی زیان قابل توجهی هم ثبت میکنن. و این موضوع به نظرم خیلی اصلا چیز با اهمیتی نیست. بهش نپردازیم. نه واقعا نه، چون آخه واقعیت اینجاست که نه اون نظرشه دیگه. من گفتم دیگه وقتی ادبیات توهینیه انشالله که نظرش باشه، نیات ثانویه نشته باشن بهتر. آقای قزاق دستشون بالاست، اگه چیز کنی شما هستی مایکشون من هستم. اسکتون آمنش کنی. بله خود آقای من نمیدونستم هستم، دیده بودمشون که دستشون بالاست. من زدم اسک آن میوتو. آره خودشون الان باید باز کنن دیگه. سلام. صدا میاد؟ بله صداتون. سلام و درود. سلام. آقا شاهین دمت گرم، زحمت کشیدی، همیشه استفاده کردیم. شما دم آرامین عزیزم گرم که همیشه این فرصت رو به وجود میاره. شاهین جان سوالم درباره بیت بود. من خودم یه سناریو تو ذهنم هست، بعد دیدم یه سرنخی هم تو تحلیل شما بود. چیزی که تو ذهن من هست و خیلی به حالت ساده هم بهش رسیدم، یعنی اون چیز پیچیده‌ای نداره فرمولش، ولی به تجربه تو این مثلا گذشته چارت و اینا پیداش کردم، اینه که من انتظار داشتم که بیت، یعنی از این به بعدشو بیاد کف جدید نزنه اما آلت ها بزنن و بعد یک روند رو به رشد قابل چشمگیر، حالا نمیدونم بره سقف بزنه یا نزنه، نه ولی مثلا یه لگ شارپ مثل همین لگی که از پارسال شروع شده تا امسال، یا شاید از این شارپ تر داشته باشیم. بعد یه جایش شما فرمودین که اگه این موج آخر به صورت وای بیاد یکی زمان گیره و میتونه یکی 60% همین لگی که داده رو تو این سال بره. یه همچی چیزی تو ذهن من بود، به سمت نزولی دیگه منظور. آره سمت نزولی. ولی اگه بیاد 60% این لگو بده، بعدش طبق الیوت چی میتونه اتفاق بیفته؟ پرش. پس درست با اون چیزی که تو ذهن من هست. ممنونم، دست دارم. جنبش بسیار سنگین. خواهش میکنم. ممنون. اوکی. مرسی آقای قزاق، فکر کنم اسمشون درسته. مهدی هم همون مهدی هم چیزم آیکانتم فرق میکنه. مخلصم. زنده باشید. شاهین جان مرسی که وقت گذاشتی. حدود 1 ساعت در خدمت شما بودیم. اگه صحبت پایانی داری بفرمایید، گوش میدیم، استفاده میکنیم. من ارادت دارم. اولا که واقعا منت رو سر من گذاشتن دوستان، خیلی ممنونم که تشریف آوردید، سرتون رو درد آوردم. و در نهایت یه بحثی هم میخواستم بگم کلا در ارتباط با نه من هر کس دیگه، کلا اینکه دیدگاه های افراد مختلف و روش های سرمایه گذاریشون ممکنه به من یا هر کس دیگه کمک بکنه، سرنخ های اصطلاحاً همون به من بده بابت اینکه بتونم پورتفوی خوبی بچینم، ولی اینکه عیناً بخوام بیام و رفتار اون فرد رو تکرار بکنم غلط ترین کار ممکنه. یعنی چون بارها دیده شده که بسیار آدم هایی که مطرح هستن در دنیای ترید واقعا سالیان سال سودده هستن و سوددهیشون یه جورایی اثبات شده هست،
طرف 20 سال 30 سال ترید داره میکنه و سود داره در میاره از این مارکت، از مارکت های مختلف، میبینی 2 سال زیانده. و از کجا معلوم که من شاهین در اون دوره نخورده باشم به این بنده خدا و دقیقاً تو اون برهه بخوام کپی رو شروع بکنم از اون فرد و بیچاره بشم؟ چون اون آدم طی تمام این سالیان سال رسیده به این نقطه و حالا 2 سالم زیان بده اتفاقی براش نمیافته، ولی من شاهین تو اون لحظه دارم شروع میکنم کپی کردن از دست یکی دیگه و من بیچاره میشم چون من تازه شروع کردم. همین. بسیار عالی، مرسی ازت، مرسی که دعوت ارادت. منو قبول قربان کردی. شما. از احمد رضا تشکر میکنم قربان بابت شما. این زوم و این صحبت ها کمک کرد به ما. ارادت. قربان شما. چیز نداشت. حامد میخواست بسه که یه چیزی بگه و حامد جان میخوای بعداً چیز بکن چون دیگه 9 هم شد. حالا شما بذارید بس من این آن میوت بکنم. شما بزن. حامد مهمون بعدی مونه اینجا، اعلام بکنیم. ارادت. بله ما استفاده میکنیم همیشه. سلام و درود. حال شما خوبین؟ یه قربان سوال شما. داشتم. ارادت. جانم. شاید اون ناحیه‌ای که برای بیت کوین گفتی شما اگر رد نشه بله. همچنان نزولی، اگر به صورت حالا دست بزنه قیمت، بگم سی پی بیاد برسه به اون 32، دیدگاهت همچنان نزولیه؟ همین میخوام. یعنی چطور؟ یعنی بیاد بزنه به نقض اون؟ آره نقض نکنه اون ناحیه‌ای که برای نزول شارپ بره رد کنه، میگم آقا من نقض شده دیگه، بخوره بهش برگرده. درسته؟ بیاد رو 32. آره بیاد اونجا، حالا واکنشی نبینیم اونجا. دنبال لانگ هستید شما یا نه؟ اگه تو 32 آره تقاضا ببینم بله. تو 32 تقاضا ببینم بله. دنبال تریگر ورود میگردی پس؟ آره تو 32 بله. اگر که میگه اگه شارپ به سمت پایین حرکت نکنه وارد موج بعدی نشه بله. اوکی حل. همین خواستم. ارادت. قربانت. مخلصی. مرسی. قربون شما. مرسی. ببخشید قربون بچه. شما. آقا ارادت. آقا دیگه خداحافظی کنیم دیگه. ساعت 9 آره دست شما در نکنه. زنده باشید. من ریکوردم مثلا استاپ شه. مرسی از همه، شبتون بخیر. مخلصی. شبتون بخیر. خدا نگهدار.